جریان شبکه نفوذ بالاخره چیه؟ مهاجرین افغانستانی هستن که اطلاعات رو به ارتش اسرائیل میرسونن یا کسانی هستن که در سطح بیت رهبری جمهوری اسلامی نفوذ دارن؟ بالاخره موضع یک ملیگرای واقعی در قبال حمله اسرائیل به ایران چیست؟ ماجرای هک اکانت های برخی از کارکنان شبکه ایران اینترنشنال چیست؟ فرم رضا پهلوی برای جلب نیروهای دستگاه امنیتی، ارتش و بسیج به کجا کشید؟ تکلیف 20,000 نیروی ادعایی پیوسته به رضا پهلوی چیست؟ شادی امین هستم. در ولتاژ این هفته به این سوالات پاسخ خواهم داد. قبل از اینکه شروع کنم ازتون خواهش میکنم اگر کانال رو سابسکرایب نکردید دکمه سابسکرایب رو فشار بدین، برنامه رو برای دوستانتون بفرستین، اگر دوست داشتین کامنت بذارین و نظراتتون رو برام بنویسین. من با کمال میل این کامنت ها رو میخونم و در هر برنامه تا جایی که امکان داشته باشه به نظراتتون برخورد خواهم کرد و به سوالاتتون پاسخ خواهم داد. اگر در ایران هستید کانال تلگرام فایل صوتی این برنامه رو در اختیارتون قرار میده. در روز پنجشنبه ساختمانی در چیتگر، ساختمان مجتمع غذایی منفجر شد. انفجار مجتمع قوه قضاییه چیتگر از طریق موشک اسرائیلی. جریان انفجار در چیتگر در ساختمان مسکونی مجتمع غذایی نیروهای مسلح بار دیگه موضوع شبکه نفوذ رو مطرح کرد و این سوال رو پیش آورد که این انفجار دیگه از کجا اومد؟ کی عامل این انفجار بود؟ جمهوری اسلامی بلافاصله بعد از این انفجار اعلام کرد که دلیلش انفجار گاز بوده. انفجار گاز بدون اینکه هیچ تحقیقی در این رابطه صورت گرفته باشه نشون میداد که جمهوری اسلامی عجله داره برای اینکه روایت رو سازماندهی شده به خورد مردم بده. اما در اون ساختمان به نظر میاد از عناصر مهم دولتی در اونجا حضور داشتن و تا کنون اسمشون رو نمیدونیم، ولی احتمالاً 2 تا از عناصر مهم دولتی در این حمله کشته شدن. چرا میگم حمله؟ برای اینکه به نظر میاد که این حمله سازمان یافته از طرف اسرائیل صورت گرفته. انکار این که همچنان داره عملیاتی از سوی اسرائیل در اینجا و اونجای این خاک صورت میگیره باعث میشه که جمهوری اسلامی در توضیح چنین انفجار غیرعادی در فضایی که هنوز با فضای جنگی روبرو هستیم، هنوز این تهدید از سوی 2 طرف ادامه داره و هنوز بازماندگانی از فرماندهان نظامی و اطلاعاتی هستن که مورد هدف اسرائیل قرار خواهند گرفت. این انفجار و جریان چیتگر بحث شبکه نفوذ رو در بین مسئولین و عوامل نظام و در رسانه جمهوری اسلامی و همچنین در بین فعالین شدت داد. عبدالله شهبازی مدیر سابق مؤسسه پژوهش‌های وزارت اطلاعات در نوشته‌ای در توییترش مطرح میکنه که محصولان دولتی همه مثل چریک ها در واقع یک زندگی خیلی پارتیزانی دارن، دائم خونه عوض میکنن برای اینکه جای امن باشن، دستگاه های در واقع گوشی و غیرشون رو باید دائم از خودشون دور کنن، مراقبت کنن در جایی که خودشان حاکمن و در واقع میگه اوضاع خیلی خیته، همش ما در ترس و عذابیم برای اینکه هدف قرار نگیریم. اونا میفهمن، اونا اطلاعات خوبی از ما به دست میارن. یه تاکتیکایی رو ناشناخته‌ای داریم. انشالله به امید خدا به فضل پروردگار متعال از همون رمز ناشناختگی استفاده خواهیم کرد. میتونیم بفهمیم اینو که واقعا اینا وضعشون خرابه و هیچ کدوم به هم اعتماد ندارن، بالایی به پایینی، بغل دستی به اون یکی و هر کدوم منتظرن که یک موقعی آدرس و مشخصاتشون لو بره و مورد هدف قرار بگیرن. این ترس واقعی است. اما اینکه میان این ترس رو به این شکل مطرح میکنن میتونه از این جنبه باشه که دارن فضای سرکوب رو آماده میکنن. یعنی اگر اینقدر وضع خرابه، اینقدر نیروهای اسرائیل در بدنه جامعه نفوذ دارن، پس شما هر کسی رو میتونین دستگیر بکنین و بگین جاسوس اسرائیل.
تحت عنوان اینکه وضعیت چنین خراب است و ما به این میزان جاسوس در خاک کشور داریم به عنوان پیاده نظام دولت اسرائیل، در واقع بتونن مخالفین نظام رو، فعالین سیاسی رو، فعالین فرهنگی و فعالین مدنی رو تحت فشار بیشتر قرار بدن، سرکوب بکنن و سیاستی که دیدیم در خیلی از جاها مطرح کردن که میتونن تابستون 67 رو به عنوان یک عملیات ضد ترور دوباره اجرا بکنن. در این حال کباکبیان، یکی از چهره‌های معروف اصلاح طلب و عضو حزب مردم سالاری، در یک مصاحبه که از صدا و سیمای جمهوری اسلامی پخش شده عنوان میکنه در مورد کاترین شکتم و میگه که اما من بحثم واقعا در مورد نفوذی‌ها قوی تر از این حرف هست. آخه نفوذیایی مثل افغانستانی ها مثلا بیان چه کار میتونستن بکنن؟ شما ببینید این بحث کاترین اشکدمی که این روزا بالاخره بحثش مطرح شد، خب آیه قرآن هم میخونده توی مباحث و من واقعا شرمم میاد. با 120 نفر از افراد بسیار مهم این مملکت همخوابی داشته. خب این نفوذی در این حد ما داشتیم. با 120 عضو بالا رتبه نظام همخوابی داشته. میزان نفوذ تا این حد. تا چه حد؟ میزان نفوذ در 120 تا از مقامات مهم مملکت. یعنی یارو اومده به این میگن پرستو برعکس رفته. 120 از سران این نظام طبق ادعای کباکبیان، من که با اون آقایون ننشستم برام تعریف کنن، ایشون میدونه از محافل امنیتی که طرف تونسته 120 تاشون رو صیغه کنه، اطلاعاتی که میخواد بگیره بعدا بره. این وضعیت سوراخ‌های این نظامه. بعد میان مهاجرین افغانستانی رو بیرون میکنن تحت عنوان جاسوس. بعد میان در اهواز 54 فعال مدنی رو دستگیر میکنن تحت عنوان جاسوس شبکه همکاری با موساد. فردی به نام هادی معصومی زاره که از کارشناسای امنیتی سایبری سپاه هستش در یک مصاحبه مطرح میکنه مسئله نفوذ رو الان میبینیم تقلیل میدن به 4 تا جواب افغانستانی و آقا مهاجرین همه باید برن. من پشت پرده همین شوها رو هم باز خود این شبکه نفوذ میبینم. یعنی افغانستانی آدرس فرمانده رو داد، آدرس ها رو میداد، خیلی از جزئیات رو میداد، اون لوکیشن، واقعا لوکیشن صدا سیما رو داد. آقا برادر من زشته. خسته نشدی در این تحمیق ها و احمق پروری که شما، خب ما اینقدر احمق نیستیم، نمیتونید به این راحتی ما رو و مردم رو احمق کنید. پشت پرده اتفاقات تعجب برانگیزی که شما دیدید که برای من خیلی چیز عجیبی نبود، یعنی منتظر این روزها بودم. یک شبکه سیاسی و امنیتی در داخل کشور. شبکه نفوذ در بالا باید دنبال کنید، نه در لایه‌های میانی، نه در پایین. حالا اون دو تا عمله هم جوون بیاد. اونم بعد از هنیه که خب آقا تو که دیدی اینا میتونن بیان عملیات بکنن برن. از هنیه تا قبل تا 23 خرداد ما یه دونه دستگیری داریم. چرا اتفاقی نمیفته؟ اینجاست. بهترین ویروس میره توی آنتی ویروس میشینه. اگه ویروسی بخواد موفق باشه خودش به اون بخشی از آنتی ویروس نشونه. شبکه نفوذ بخشی از شبکه قدرت شده در داخل. یه وقتی اطلاعات میده، یه وقتی خرابکاری میکنه، یه وقتی فقط سکوت میکنه و اقدام نمیکنه. خیلی مهمه. دقت کنید کارش اینه که اقدام نکنه. میگه که اتفاقا کسانی که دارن این هیاهو رو حول مهاجرین افغانستانی و چنین مسائلی ردیف میکنن دارن سفیدشویی میکنن و اذهان رو در واقع منحرف میکنن از رو خودشون به سوی بخش دیگه. میگه و اتفاقا اونایی که دائم به این سیاستی که اینا رو اگه اخراج کنیم جاسوسی مشکلش حل شده فشار میارن، در واقع دارن برای حفظ خودشون و نجات خودشون عمل میکنن. این تصویری است که ما میبینیم از به اصطلاح شبکه نفوذ. اما فقط اون نیست، انقدر این شک و تردیدها بالا رفته که برخیشون دچار یک نوع توهمات عجیب و غریب شدن. من جمله عبدالله گنجی
میگه بعد از جنگ در بعضی از خیابونا تکه کاغذهایی پیدا شد که به هیبری روش یک دعاها و نمادهایی از اسرائیل و صهیونی و اینا بود. یعنی در واقع میگه آقای خامنه‌ای هم قبلا اشاره کرده بود که اینها از اجنه برای جاسوسی کمک میگیره، دشمن از اجنه کمک میگیره. خب اگه اجنه این کارا رو میکنن ول کنین این کسایی که به اسم جاسوس دارین دستگیر میکنین دیگه. اجنه بودن اومدن یه چند تا اطلاعاتی دادن رفت، کارش هم که نمیشه که اجنه هم که نمیشه دستگیر کرد. برای خیلی ها ممکنه که این ضد و نقیض‌های مطرح شده در شبکه‌های رسمی جمهوری اسلامی صرفاً نشانه ضعف باشه، اما من فکر میکنم که جناحین مختلف که شیوه‌های سرکوب متفاوتی دارن نقشه‌های خودشون رو در اذهان مطرح میکنن، براش در واقع زمینه سازی میکنن و آنچه که مهمه اینه که تحت عنوان شبکه نفوذ، تحت عنوان جاسوسان اسرائیلی، فعالین سیاسی ضد جنگ و ضد جمهوری اسلامی رو بیش از قبل تحت فشار بذارن. در چنین وضعیتی پیمان جبلی رئیس صدا و سیما احتمالاً به دلیل اینکه شک کردن به اینکه چطور نیم ساعت قبل از حمله به ساختمان صدا و سیما یهو احساس میکنه یه جوریه، خودش در مصاحبه میگه 2 ساعت 5:05 بود که احساس کردم که شرایط یه مقدار آرامش غیر طبیعی وجود داره و حدس زدم که اتفاقی در آینده نزدیک قریب الوقوع برای سازمان میفته. به دفترم گفتم که من خارج میشم از دفتر و یه سرکشی میکنم به بخش‌های مختلف. چطور به همکاران دیگه نگفتی اوضاع یه جوریه، پاشین همه با هم بریم؟ و ایشون زنده میمونه. آیا ایشون جزو همون سری بوده مثل رئیس زندان اوین که بهش زنگ زدن و گفتن برو و الا میزنیم؟ و احتمالاً با همین شک هست که هم تقاضای برکنار شدنش مطرحه و هم گمان زنی در رابطه با برکناریش. البته پیمان جبلی راه داره، به محض اینکه بخواد میتونه به کانادا مهاجرت کنه و در جای درست تاریخ بیسته، همچنان که برادرانش. این از وضعیت شبکه نفوذ درون جمهوری اسلامیه که به نظر میاد این روزها رهایی ازش براشون متصور نیست. جنگ تموم نشده، به اشکال مختلف سایش بر سر مردم ایران هست. اسرائیل هم که هدف نهاییش تغییر رژیم هست در ایران، هرچند که انکار بکنه، واقعیت اینه که برای اسرائیل دولتی در ایران سر کار بیاد منافعش تأمین میشه که یا گوش به فرمانش باشه و یا آنچنان ضعیف باشه که اسرائیل بتونه هر آنچه که میخواد در منطقه پیش ببره. و به نظر میاد که مورد اول رو انتخاب کردن، دولتی که منافع اسرائیل براش اصل باشه و براش تلاش بکنه، یک دولت دست نشانده. برای همین هستش که اسرائیل دست بر نخواهد داشت، آنچنان که وزیر دفاعش میگه در حال برنامه‌ریزی برای پلن بی هستند برای حمله مجدد. در هفته‌ای که گذشت عزاداری‌های تاسوعا و عاشورا هم یکی از موضوعات بحث بود. عدم حضور خامنه‌ای در شب‌های اول این عزاداری‌ها باعث شده بود گمانه‌زنی‌های زیادی در شبکه‌های اجتماعی بشه و بالاخره ظاهر شد و در عزاداری و نوحه‌خوانی عاشورا سرود ای ایران رو تقاضا کرد و اون مداح حکومتی هم تحریف شده و دست و پا شکستش رو خوند تا خامنه‌ای با اون سینه بزنه. آقا جانم فرمودم بخون، گفت اگه خسته نمیشه بخون، ما واسه شما میمیریم آقا جان. در روح و جان من میمانی ای وطن، توی تو هستی حرم، توی تو خانه من. یعنی ای ایران محمد نوری در اون شب ابزاری شد تا اینا
خودشون رو به ملیگرایی نزدیک بکنند رو معرفی بکنند. چی میشه که جمهوری اسلامی به این نتیجه میرسه که بهتره الان یه مقدار لعاب ملیشو افزایش بده؟ برای اینکه متوجه میشه که مردم از امت اسلامی جمهوری اسلامی بیزارند. مردم دلشون میخواد در فضاهای دیگه ای سیر بکنن و جمهوری اسلامی با توجه به مسئله جنگ سعی میکنه این سوء استفاده رو بکنه و از احساسات ملی مردم استفاده بکنه و بر اون سوار بشه. سرود ایران اونجا و سرود ایران زیر میدان آزادی همه از یک جنسن، جنس توهم آفرینی و جذب موقت مردم. با خواندن سرود ایران، با خواندن سرود ایران. حکایت نوع خوانی های این چند وقت گاه خنده داره و گاه دردآوره. دلا حاجی زاده هم رفت، دلا دیدی که حاجی زاده هم رفت، دلا دیدی که حاجی زاده هم رفت، دلا دیدی که حاجی زاده هم رفت. یا خوندن سرود دوباره میسازمت وطن که داریوش خونده در شب‌های عزاداری. دوباره میسازمت وطن، دوباره میسازمت وطن، اگرچه با خشت جان خویش. همه اینها نشون میده که جمهوری اسلامی قادر از ملیگرایی نیز به نفع سیاست خودش استفاده میکنه. اما جناح دیگه که ملیگراهای اصلی بودن هم به این رسیدن که اگر میخواهند برای نیروهای درون حکومت از سپاه پاسداران گرفته تا بخشی از روحانیت جذابیت بیشتری داشته باشن، میبایست بخش اسلامی و شیعه خودشون رو غلیظتر بکنن. علیرضا کیانی این وظیفه رو به عهده میگیره و در توییتی نوشته ما باید بپذیریم شیعه بودن رو و از شیعه علوی اما به شیعه صفوی گذر بکنیم. و البته این اولین بار نیست که اینا دارن روی احساسات مذهبی سرمایه گذاری میکنن. علاوه بر اسم نورالزهرا و فرح لعیا و ایمان چی بود؟ فاطمه ایمان، شما میبینید که چقدر اینها بر ذهنیت عقب مونده و مذهبی و توهمات مذهبی مردم سرمایه گذاری کرد. نشون میده که اینا در نامگذاریشون چقدر قداست شیعی در ذهنشون وجود داشته و داره و اینه دلیل 57. و همینا امروز دوباره دارن بر همون ذهنیت میخوان سوار شن و تهمونده ها و توفاله های جمهوری اسلامی که هنوز چسبیدن به این ایدئولوژی و سفت و سخت اما حاضرن با پهلوی همکاری بکنن رو میخواد جذب بکنه. بخشی از روحانیت و بخشی از دستگاه نظامی که اما خودش رو شیعه میدونه حاضر نیست تمام امکانات دینی و سوء استفادهش از این گرایش رو کنار بذاره. قسم از توضیح این که اینها دارن در واقع ملات شیعه بودن خودشون رو دائم میارن رو و بیشتر مطرح میکنن، نشون میده که رو چه نیروهایی درون حکومت حساب باز کردن و این نیروهای ایدئولوژی چی از اینا میخوان. معامله‌ای در پشت صحنه در جریانه. هممون توافق داریم روی این که هیچ کشوری به دلیل نجات مردم کشور دیگه دست به کار نمیشه و منابع نظامی و مادیش رو خرج چنین دست و دلبازی انسان دوستانه این نمیکنه. حتما منافعی داره و دنبال همون منافع هم میره. اسرائیل هم از این قضیه نه تنها مستثنا نیست بلکه به شدت نشون داده تا حد نسل‌کشی برای حفظ منافعش پیشروی میکنه. این موضوع در واقع باعث شد که بحث بین این که چگونه میتوان در مقابل یک همچین حمله موضع گرفت، بحثی بود که به خصوص از سوی طرفداران رضا پهلوی که دیده بودن که در شیرینی پخش کردن و اسرائیل بزن و هشتگ نتانیاهو متشکریم اسرائیل متشکریم خیلی فعال بودن، دیدن از سوی مردم به شدت طرد شدن. از سوی مردمی که با جمهوری اسلامی مخالفن، علیه جمهوری اسلامی موضع دارن
و هزینه دادن بابت این مبارزه و مقاومتشون، امروز میبینن که عده‌ای برای بمب ریختن رو سرشون شادی میکنن. این باخت طیف سلطنت طلب و رضا پهلوی و اینکه نشون دادن و در واقع بی‌آبرو شدن از اینکه برای رسیدن به قدرت حاضرن مردم کشور رو فدا بکنن و برای اینا ایران خاکش هست و نه مردمش، این بحث رو ایجاد کردن، اومدن توضیح بدن که بالاخره ایرانگرایان موضع اصولی چرا دفاع از موقعیت پیش آمده بود. کسانی امثال محسن بنایی که از اعضای مسئول جبهه هفته آبان هست، همون جبهه هفته آبانی که سعید بشیرتاش، همونی که بدون شلوار مصاحبه میکنه، میاد و میگه که موضع صحیح ایرانگرایان در مورد جنگ اسرائیل با جمهوری اسلامی چه باید باشه. میدان نبرد برای ما نبرد بین اسرائیل و ماشوی اشغالگر نیست. میدان نبرد برای ما ایرانگرایان نبرد میان ملت ایران و اون روحانیت تبهکار شیعه است که کشور ما را اشغال کرده. اگر صحنه جنگ رو به اینجا بیاریم و خودمون رو در میان این صحنه جنگ ببینیم، هر کمکی از هر جایی که به ما بشه برای نابودی این رژیم با خوشامدگویی ما روبرو خواهد شد و ما اون کمک کننده رو دوست ملت ایران میدونیم. دقت کردین؟ در واقع موضع مردمی یا فعالینی که قطعاً خیلی زودتر از شما ضد جمهوری اسلامی بودن و براش هزینه دادن و مبارزه کردن، بسیاریشون از بد به قدرت رسیدن این نظام، بعد شما بپرسین موضعتون چیه؟ خب طرف اگه بگه من مخالفم، نتیجه‌ای که ایشون میگیره اینه. اگه شما مخالف جمهوری اسلامی هستین و میخواین که جمهوری اسلامی ساقط بشه، پس هر دشمن این نظام که اونو تضعیف کنه دوست شماست. این عین ماکیاولیسمه. ایشون میاد برای ما اینو تبلیغ میکنه، هدف وسیله رو توجیه میکنه. شما میتونین برای رسیدن به قدرت هر وسیله رو ازش استفاده کنین، حتی اگر موشک اسرائیلی باشه. این استدلال رو ضیا نبوی، فعال دانشجویی که بیش از 10 سال از عمرش رو در زندان جمهوری اسلامی بوده، به سادگی از داخل کشور، کسی که تنها 3 روز قبل از آغاز این جنگ به مرخصی اومده بوده از زندان، او برای ما توضیح میده که چرا موضع گرفتن در مقابل هر دوی این شر نه تنها ضروری، بلکه به معنای دوست داشتن زندگیه. آنچه که او مطرح میکنه دقیقاً براتون میخونم تا ببینید چقدر تفاوت هست بین کسانی که نشستن هیچ پیوندی با مردم اون جامعه ندارن و اون حرفهایی که از دل نیروی روشنفکری درون اون جامعه زده میشه. تفاوت یک مبارز با شرف داخل کشور هست با یک عده بی شرف آماده برای رسیدن به قدرت. دقیقاً آن روی دیگر سکه جمهوری اسلامی که به هر قیمتی میخواد قدرتش رو حفظ بکنه، حتی اگه مردمش هزینه بدن طی تمام این سالها. ضیا نبوی میگه انتخاب کردن میان زندان یا موشک تنها تقدیر ما نیست. هیچ الزامی نیست که نقطه ورود ما به سیاست اعلام موضع نسبت به حکومت ایران یا رژیم اسرائیل باشد. حقیقت این است که تصویری که حاکمیت میکوشد از شهروندان به مثابه افرادی مقید و باورمند به ایدئولوژی حاکم ارائه دهد، به همان میزان جعلی و دروغین است که تصویر پروپاگاندای اسرائیلی از مردم ایران به عنوان قربانیان در انتظار نجات تصویری فریبکارانه است. در هر دوی این تصاویر عاملیت و اراده مردم به تمامی نادیده گرفته شده است. تلاش ما مردمی که در میانه ستیز و کشمکش همه نیروهایی که امکانهای زیستن را در این جغرافیا نشانه گرفتند، همچنان شوق زندگی را در خود حفظ کرده ایم و در حد توان و بضاعت برای زیستی توأم با آزادی و برابری کوشیده ایم.
و بقیه نامش که توصیه میکنم که حتما پیدا بکنین، در شبکه‌های اجتماعی هست. ضیا نبوی از دوران زندانش و مقایسه زندان‌ها نوشته بعد از حمله به اوین و همینطور توضیح داده که چه حسایی داشته در خلال جنگ و پس از اون و چرا فکر میکنه که این جنگ جنبش آزادی خواهی رو به عقب میرونه. تحلیل مشابهی رو هم سپیده رشنو ارائه داده با کمی نگاه خاکستری‌تر به فضا، به افسردگی، به شوک و فلج شدن جامعه زمانی که با جنگ روبرو میشه. به نظرم این تحلیل ها نشون میده که چقدر رسانه های پروپاگاندای رسمی وزارت دفاع اسرائیل درگیر ساختن یه تصویری بودن که یک مردم منفعلی اونجا وجود دارن، منتظر بودن ما موشک بندازیم بریزن تو خیابون و از شاه سابقشون از پسر شاه سابقشون دفاع کنن. چه این تصویری طبیعتا یه ناجی هم باید جور میکرد دیگه. ناجیه شد رضا پهلوی و اینها در روز اول یادتون باشه شروع کردن دفاع از جنگ و فرصت طلایی و عالیه و خیلی مثبته و فقط دارن نقاطی رو میزنن. بعد شروع کردن در توضیح این که اون نقاط رو که میزنن خب بعضی وقتا اشتباهاتی میشه تا جایی که در گزارش انفجار تجریش و موشکی که به میدان تجریش خورده گزارشگر من و تو میاد و صحبت از وزن موشک میکنه، یعنی این اطلاعات رو داره، میدونه موشک چند کیلویه، میدونه کجا قرار بوده بخوره و نخورده. دلیل نخوردن هم البته میگه احتمالاً به دلیل اخلال در GPS. اما انفجار دوم ویرانگرتر بود. موشکی سنگرشکن احتمالاً 1000 پوندی در وسط خیابان فرود میآید. انفجار آنقدر قوی است که خودروها را به اطراف پرتاب می کند. به نظر می رسد موشک چند متر از هدفش منحرف شد. احتمالاً به خاطر اخلال در سیستم GPS. اینا رو کی بهتون گفت؟ از کجا آوردین؟ شما دفتر روابط عمومی ارتش اسرائیل هستین؟ یا تلویزیون سیمای ملی آینده؟ راستی سرنوشت علی حمید چی شد؟ کسی ازش خبر داره؟ این بابا همون کسی که مستندساز جنگ بود و دهن گشادی داشت مثل اون بسیجی و شبکه‌های اجتماعی به همه کسایی که احتمالاً میگفتن بالچش رضا پهلوی یا کیوان عباسی ابروست میتاخت با بدترین الفاظ. یعنی یکی از لومپن‌های درجه 1 بود که به عنوان همسر تینا قاضی مراد، همسر حالا رسمی یا غیر رسمی، در این شبکه داشتن دوتایی میتازوندن. انشاب کوچکی رخ داده گویا. علی حمید به دلیل اینکه در روزهای اول جنگ بدون اینکه با کیوان جان صحبت بکنن احتمالاً 2 توییت میزنه علیه جنگ. مستندساز سپاه که روایت جنگ تولید میکرده علیه حمله اسرائیل می نویسه و یه جایی هم میگه بیچاره ما مردم ایران. تنها جایی نیستش که علیه خواسته ها و رویکرد اربابان حرف میزنه و کارفرمایان شبکه. میره زیر پست، چون این آدم انقدر لاته که به هر شکل نمیتونه کنار بذاره این اخلاقش رو، میره زیر پست وزیر دفاع اسرائیل به زبان هیبری فوش می نویسه. باورتون میشه؟ فعال رو ببینین. فوشش چیه؟ من اجازه بدین از چت جی پی تی معنی کنم این فوشش رو و بهتون بگم که در اونجا چی میگه. چت جی پی تی در پاسخ سوال من که این علی حمید چی گفته اینجا، میگه که عبارت عبری فلان، تلفظ فلان یک ناسزا و فحش بسیار توهین‌آمیز است که منشأ آن به زبان عربی باز می‌گردد. این عبارت به شکل تحت اللفظی از عربی گرفته شده و معنای آن به فارسی دن است. این فحش در زبان عبری خیابانی به ویژه در اسرائیل استفاده می‌شود و بار توهینی شدید دارد.
اگر ترجمه محترمانه تر بخواهید میتوان گفت که این جمله یک ناسزای بسیار زشت به مادر طرف مقابل است. علی حمید میره عبری فرش فلان مادرتو در میاره که به وزیر دفاع اسرائیل بنویسه. یعنی حد سواد سیاسیش در همین حده. همون کاری که قبلا با ما میکرد. سالمه و تینا جونش هم دنبالش میافتادن. فکر کردش که زیر مال وزارت دفاع هم بنویسه به همین سادگی میتونه ادامه بده. گوششو گرفتن، گفتن فعلا مرخصی اجباری تا ببینیم چی کارت کنیم. شاید هم انداختنش بیرون، ما نمیدونیم. اما پس از غیبت علی حمید، علی همدانی در این شبکه ظهور پیدا کرد. البته قبلش هم می آمد ولی کاری نبود. الان کاریش کردن. مصاحبه با شاهزاده رو انجام میده و بقیه کارا. اما مهمتر از این بخش روابط عمومی اسرائیل رو به خوبی با زبانی شبیه BBC، آخه ایشون قبلا در BBC کار میکرده، این رسانه ها، ببخشید شاید شما زیاد ندونید تحولات درون این رسانه رو، اینا دائم با هم نیرو تعویض میکنن بسته به میزان حقوق، میزان فضا و میزان اینکه بتونن خطشون رو پیش ببرن. جا عوض میشه. تمام این سالها دیدیم ایشون هم به تازگی از BBC به من و تو عروج کرده. توی این برنامه‌ای که در رابطه با تجریش ساخته میگه احتمالاً موشک 1000 پوند بوده، یعنی نزدیک به 500 کیلو، دقیقا 453 کیلو. میدونسته که چند متر خطا کرده، میدونسته که دلیل این خطا اخلال GPS بوده. به نظر شما این گزارشگر فقط برای من و تو کار میکنه یا یه کارفرمای بالاتری هست که هم به من و تو میرسه هم به ایشون؟ ایشون مصاحبه‌ای هم داره با امیرحسین اعتمادی، مشاور سیاسی شاهزاده. ازش میپرسه که این جریان نشست وحدت برای همکاری ملی، همایشی که قرار بوده برگزار بشه، تکلیفش چی شده؟ از سوال تفره میره. اما ما میفهمیم که میگه این نشست در واقع برای بیعت با شاهزاده رضا پهلوی است. همایش ملی برای همکاری بود که، یعنی مثلا آدم ها رو دعوت میکنین میان اونجا میشینن، نظر میدن، پیشنهاد میدن، بندی و از بندهای برنامه شما به بحث میذارن، راجع به رهبری خود شما میشینن حرف میزنن، شاید هم برکنارتون کنن. مگه اینا نمایندگان مردم نیستن قراره با شما نشست داشته باشن؟ حقشون توی اون نشست چیه؟ چون تو دعوتنامه‌تون که گفتین شاهزاده رضا پهلوی میزبان شماست، یعنی کسانی رو که دعوت کردین به عنوان میهمان دعوت کردین در نشستی که کنترل و ارادهش دست صاحبخونه است. از قدیم هم گفتن مهمان صاحبخونه است. در واقع دارن جماعتی که دعوت شدین، که البته من بسیاری رو شنیدم که این دعوت رو رد کردن و حاضر نیستن برن، حتی تعجب میکنن که چرا دعوت شدن. پاسخ من بهشون این بود که اونها بهتر از شما میدونستن که شما نمیرین. دعوتتون کردن تا بتونن بگن برای تعداد بیشتری ما فرستادیم، متاسفانه نتونستن حضور پیدا کنن. در واقع بگن ما با تعداد بیشتری در ارتباطیم و دست و دلبازانه دعوت کردیم. در این حال اون کسانی که میرن و فکر میکنن یک فرصت تاریخیه برای اینکه نقش بازی کنن در تحولات آینده، میتونینم دورادور یه جاویدشا بزنین انجام شد. اینقدر سفر و رفتن به این اجلاس و نشستن اونجا برای اینکه امیرحسین اعتمادی براتون تعیین کنه دستتون رو کی ببرین که بالا کی بیارین پایین، شاید ارزشش رو نداشته باشه. از ما گفتن و اینکه بدونید شما به درد اون عکس جمعی میخورین که قرار مشروعیت بخره برای رضا پهلوی، که بگه که ببینید طیف‌های گوناگون اومدن و بیعت کردن با شاهزاده و اگر برگردیم به زبان سال 57 به قول ما 57 یا شما باید برین و امامت رضا پهلوی رو بپذیرین. این شغل شریف مهمانانی است که به این همایش قدم میذارن. همایشی که قبل از اجرا سوخته است، که طیفی که
در چنین اجلاسی شرکت بکنه، تم بده به چنین شیوه برخوردی از بالا و بپذیره که نه صاحب فکر در اون اجلاس باشه، نه به خاطر فکرش دعوت شده باشه، بلکه صرفاً حضور فیزیکیش مهم باشه و از نامش و حضورش قرار استفاده بشه و کسانی که میرن همدست ساختن توهمی به نام رضا پهلوی رهبری ملی هستند. امیرحسین اعتمادی در ادامه این مصاحبه در شرط‌های پذیرش مهمانان رو میگه نمیشه همینجوری دعوت شد، باید به 3 اصل معتقد باشن. البته این همکاری ملی آشتی ملی نمیتونه از یک اصول مشخص پیروی نکنه، اصولی که شاهزاده بارها اعلام کردن: تمامیت ارضی ایران، حقوق فردی و برابری شهروندان ایران در مقابل قانون و البته جدایی دین از حکومت. اینا 3 پایه اصلی هستش که حقوق فردی و برابری شهروندان در مقابل قانون رو باور داشته باشه. برین از قانون اساسی جمهوری اسلامی در بیارین ببینید چیزی غیر از این میگه. چی شد؟ شما که میگفتین باور به حقوق بشر، یهو شد حقوق فردی. یعنی مثلا من میتونم بی حجاب بگردم، خیلی ممنون، نه بحث آزادی میکنین، نه بحث تشکر میکنین، نه بحث رفع تبعیض میکنین، نه بحث مقابله با سرکوب و شکنجه و اعدام میکنین. همه اینا رو حرفش هم نمیزنین، دیگه قولش هم نمیدین. حتی به اندازه خمینی نیاز نمیبینین دروغ بگین، انقدر مطمئنین که یه موشکی میاره شما رو سر کار، دیگه به مردم احتیاجی ندارین. برای همینه که حقوق بشر و استانداردهای پذیرفته که ناقص است، که باید تکمیل شود، که هنوز چیز زیادی نمیگوید اما یک سری چیزها رو میگه. در مقابل اینا آوردن میگن حقوق فردی و برابری شهروندان در مقابل قانون. یعنی حتی یه قانون تبعیض‌آمیز هم داشته باشیم مثل قانون قصاص، همه شهروندان به یک اندازه شاملش میشن. حالا زن و مرد برای اونا یکیه، ولی میتونه یه قانون ارتجاعی باشه، همه در مقابلش به یک اندازه آسیب میبینن. حقوق بشرشون تبدیل شد به برابری شهروندان در مقابل قانون، نه در مناسبات اجتماعی. اینا بحثه ها. مشاور سیاسی که میاد اینو میگه خودشم میگه، خودشم در توییتی که زد و دعوت کرد همینو گفت. رضا پهلوی. رضا پهلوی اعلام کرد که این فرما رو که دادیم و QR کد رو که مردم از تلویزیون ایران اینترنشنال ورداشتن و ضبط کردن و با من تماس گرفتن، تعدادش به بیش از 20,000 نفر رسیده و در حال بررسی و راستی آزمایی اطلاعات هستند. از اون ور دستگاه اطلاعاتی رژیم هم که یه عده رو هک کرده بود از اعضای کادرهای ایران اینترنشنال، یک لیستی منتشر شد گفت این بخشی از این QR کده. در واقع جنگ روانی آغاز شد. جنگ روانی که از یک سو رضا پهلوی است که ادعا میکنه 20,000 نفر از نیروهای امنیتی و نظامی و سپاه و بسیج بهش پیوستن، و اون طرف که میاد میگه همه چی دست ماست. لااقل ما میدونیم که هر دو طرف دارن دروغ میگن. من دفعه قبل گفتم که در این فرم، اگر این فرم رو ببینین، سوالاش رو ببینین، در این فرم سوالاتی که مطرحه اینه که با چه نهادی کار میکنید، در چه نهادی عضو هستید، متأهلید یا مجردید، در کدام استان هستید، چند تا بچه دارید، و اینا هم باید اجباری جواب بدن، و ایمیل و آدرس تماس، اسم و فامیل واقعی. این کل فرمه. حتی در فرمی که قرار نیرو جذب بکنه، ببخشاید و قدردان خدمات این افراد باشد، یک سوال پرسیده نمیشه که آیا در مثلا 3 سال گذشته در سرکوب مردم نقش داشتید؟ حتما طرف میگه نه، ولی شما لااقل یه چیزی گرفتی. ولی برای اینکه اصلا موضوعتون نیست، هیچ سوالی در مورد نقش این افراد
در سرکوب، در کشتار در جامعه ایران و علیه مردم مطرح نمیشه. اما میپرسن چند تا بچه دارید؟ احتمالاً دارن سهمیه براشون تعیین میکنن. همون موقع هم سر امنیت چنین فرمی و چنین نوع کاری بحث صورت گرفت، ولی جمهوری اسلامی گذاشت و به موقعش، اون موقعی که فکر میکرد وقتشه، شروع کرد یه سری اطلاعات اکانت‌های کاربری برخی از کارکنان ایران اینترنشنال رو ریخت تو فضای عمومی، توی فضای شبکه‌های اجتماعی و منتشرش کرد. طبق ادعای ایران اینترنشنال با بیانیه‌هایی که دادن، یک بار در سال 2024 و یک بار در سال 2025 برخی از کارکنان این شبکه و تلگرام تماس با مخاطبین این شبکه هک شده و اطلاعاتی به دست جمهوری اسلامی افتاده. اینکه چرا ایران اینترنشنال به ویژه در مورد تلگرامی که تماس مخاطبین با ایران اینترنشنال بوده اطلاع رسانی نکرده و بهشون هشدار نداده رو بذاریم پای بی‌مسئولیت مطلق این رسانه و این شبکه و مسئولینش در قبال جان و امنیت کسانی که برای اینا احتمالاً خبر میفرستادن، عکس و تفسیری میفرستادن، سوالی طرح میکردن، پیشنهادی میدادن و یا خواسته‌ای داشتن که اسم زندانیشون اعلام بشه. در آن چیزی که جمهوری اسلامی منتشر کرده میبینیم که بسیاری از اکانت‌های کاربری که با اینا تماس گرفتن اسامیشون هست و همچنان عضو اون کانال و تماس گیرنده بودن و تماساشون با این شبکه قابل پیگیریه. این بی‌توجهی و بی‌مسئولیتی قابل گذشت نیست و مسئولین این شبکه باید جواب بدن که چرا همون موقع هشدار ندادن که لااقل کسانی که اطلاعاتی برای اینا ارسال کرده بودن بتونن امنیت خودشون رو با پاک کردن اطلاعات و داده ها تا حدودی لااقل سعی کنن حفظ بکنن یا هر رویکرد دیگه‌ای برای جبران چنین خسارتی رو انجام بدن. شبکه ایران اینترنشنال نه تنها این کار نکرده بلکه برخی از کارکنانش من جمله فرداد فرهزاد با لودگی کامل در مقابل چنین هک مهمی جدی می‌نویسه اگه از من خواستید عکسی، چون برخی از عکس‌های برهنه کارکنان یا فضای خصوصی اونها در شبکه‌های اجتماعی منتشر شده متاسفانه. ایشون برمیگرده میگه اگه خواستید از من عکسی منتشر کنید بگید خوبشو دارم، بدون پشماشو بذارید. همه چی راجع به پشم شما نیست آقای فرهزاد. داره صحبت میشه راجع به هک یک دستگاه امنیتی اطلاعاتی مخوف و به دست آوردن اطلاعات کاربرانی که اعتماد کردن به شما، به تلگرام شما خبر فرستادن تا بتونید ادعا بکنید که مهمترین شبکه خبری هستید، که اخبار داغ و بروز دارید و امروز شما به پشمتم نیست. این شوخی رو کسی میتونه بکنه که هیچ حسی نسبت به این آدم ها نداره، هیچ تصویری از خطری که ایجاد میکنه چنین بی‌مسئولیتی برای این آدم ها نداره، از دهن شما در میاد. و البته کامبیز حسینی هم میره زیرش مینویسه از منم اگه خواستید منتشر کنید لاغر کردم، خیلی بهتر شدم. لاغر و چاق شما بی‌مسئولیت آقای حسینی وقتی به موضوع هک چنین لوده‌وار برخورد میکنید. این مجموعه علی حمید و علی همدانیش از اون سو، فرداد فرهزاد و پوریا زراعتیش از اون و به قول نازلی کاموری میگه اینا تولیدات شما هستن که بخش عوضیش لاغر تولیدات درون خود جمهوری اسلامی هستن که اومدن این و راست میگه. بگردید سردبیران این رسانه ها رو نگاه کنید، ببینید کیا هستن، از کجا اومدن و چی کار دارن میکنن. با همون شیوه نگاه پروپاگاندای قوقا سالار. یه دفعه توی این اوضاع ویدیو مهدی حاجتی میاد بیرون که داره برای کاندیداتوری خودش برای شورای شهر در شیراز
تلاش میکنه و رأی میخره و بعد در جای دیگه به عنوان عضو شورای شهر داره تبلیغ لیست امید روحانی رو میکنه که در انتخابات لیست امید و ائتلاف اصلاح طلبان رأی بیاره و تعریف میکنه از اصلاح طلبان درون حکومت. ائتلاف فراگیر اصلاح طلبان شهر شیراز. مهدی حاجتی. شورای شهر و شهرداری وقتی میگی یک نهاد تقلیل یافته به یک نهاد عمرانیه در صورت مطلقه. اینه که ما اصلاح طلبان در تنگنای عوام‌فریبی و پوپولیسم به ابتذال پوپولیسم و عوام‌فریبی دچار نشدیم. این مهدی حاجتی پاش رسیده به واشنگتن و البته در مسیر هشتگ جاوید شاه فراموش نشده، پرچم شیر و خورشید فراموش نشده و پیوست به تیم شاهزاده، اون تیمی که قراره بیاد سر کار. یکیش این عنصر تا دیروز اصلاح طلب فرصت طلب شیراز بوده. حالا اومده اونجا در واشنگتن میره پشت بلندگو علیه 57 حرف میزنه، دفاع میکنه از دستگاه امنیتی، ساخت و سازه. برید ببینید در توییتراش چی میگه، از ساواک و تشکیل مجدد ساواک و تهدید دائم ایشون به کسانی که مخالف دیکتاتوری پهلوی هستن. ببینید چه فحاشیایی میکنه. چرا یه دفعه دستگاه اطلاعاتی به این نتیجه میرسه که همکار اسباق خودش رو اطلاعاتی که ازش داره بریزه بیرون؟ خیلی ها فکر میکنن که خب احتمالاً دلیلش اینه که سلطنت طلبان مهم شدن، ممکنه که طرفدارای رضا پهلوی، چون تنها مورد هم نیست، موارد دیگه من جمله همین اصلا بیرون ریختن اسناد مربوط به هک ایران اینترنشنال هم در رابطه با همین موضوع میخواد بگه من هنوز برتری اطلاعاتی امنیتی دارم به شما. اما چرا امروز این کارو میکنه؟ به نظر من دلیلش این نیست که خطر از سوی سلطنت طلبان یا رضا پهلوی حس کرده، به هیچ وجه. در تمام این سالها دست اینها رو باز گذاشت که چه در هیبت مهدی نصیری ها، چه در هیبت تاجزاده، چه در هیبت کسان دیگر در رسانه های رسمی بیان و از رضا پهلوی دفاع کنن. جمهوری اسلامی اینو استفاده کرده. در تمام این سالها در مقابل بقیه اپوزیسیون این جناح هار ملیگرا رو بهش امکان داده. بهش حتی به قول مصطفی مهرائین که در یکی از مصاحبه‌هاش میگه اینجا مال کجاست؟ میگه اینجا مال سیستم نیست. نه اینجا استودیو اجاره نه کرد. اینجا استودیو اجاره نشد، اینجا مال وزارت اطلاعاته. خب خب بذار راحتت کنم امیلا جان. پات استودیو آزاد کل این اندیشکده‌ها مال وزارت اطلاعاته، کلش مال وزارت اطلاعاته. شما از اتاقهای اجاره‌ای از دستگاه امنیتی در استودیوهای دستگاه اطلاعاتی میشینید و صحبت از پهلوی و دفاع از سلطنت میکنید. چنین گفتمانهایی رو اینها راحت تو این سالها ترویج دادن در مقابل خطر چپ، در مقابل خطر اون گرایشی که درون جامعه دفاع میکنه از شورا و تشکیلات جمعی و کنترل و اقتدار جمعی مردمی. خطری است که خیلی ها حسش کردن، حتی خود رضا پهلوی که میگه فکر میکنم که در ابتدای کار به خاطری که این همه اختلاف طبقاتی به وجود اومده، این همه فاصله افتاده، به احتمال خیلی قوی شانس بیشتر هستش که یه حزب بیشتر چپ بتونه اول کار جلب نظر رو بکنه. درست فهمیدین. مردم آسی نگاه میکنن به برنامه و عمل سازمان ها، نگاه میکنن ببینن از دل خود جامعه چی برمیاد. برای همینه که شما چند مورد لااقل ما اطلاع داریم که افرادی که قبلا دارای سابقه اتهام مخالفت و مبارزه علیه نظام بودن رو فرا خوندین و گفتین تنها به شرطی به زندان نمیبرینشون و حکمشون رو اجرا نمی کنید که از رضا پهلوی اعلام حمایت بکنن. یعنی فشار به آدم ها برای این که از کسی حمایت بکنن که ظاهرا دشمن این نظامه،
ظاهراً برای براندازی خود شما داره حرکت میکنه. اما چرا شما این حرف رو میزنید؟ چرا چنین چیزی رو بی خطر ارزیابی میکنید؟ چون برای شما یک اپوزیسیون قابل کنترله، حساب شده میتونید جهت بدید، هر جایی که بخواید ببریدش. دستگاه امنیتی استفادهش رو به حد کافی از این مهره کرده و داره میکنه. تمام این دار و دسته از مهدی حاجتی تا امیرحسین اعتمادی و علیرضا کیانی و سعید قاسمی نژاد و وحید بهمن و تمام دار و دسته اینا با دیگران، تمام اینها در این سالها در تخریب و بی‌اعتبار کردن فعالین دیگه تلاش کردن. اگر خودشون مستقیم نه، ارتش سایبریشون رو روانه کردن و با اکانت های قلابی و فیکشون مطلب نوشتن علیه دیگران، فحاشی کردن، رسم کردن و رایج کردن فحاشی کردن و تخریب رو، فحشای جنسی و شعارهای جنسی و غیره رو رایج کردن و این دستگاه اساساً کارش تخریب مخالفین جمهوری اسلامی بوده و کسانی که میتونستن در دوره‌های شانس این رو داشتن که رهبری بخشی یا بخش‌هایی از این جنبش‌ها رو به عهده بگیرن، چه کسانی که داخل ایران بودن، چه زندانیان سیاسی، چه فعالین زن و چه صاحب نظران حوزه‌های گوناگون. به نظر میاد که یکی از سخت‌ترین کارهایی که جمهوری اسلامی به هیچ وجه امکان نداشت در این سطح انجام بده رو دار و دسته سلطنت طلب براش انجام دادن. این سیاست کارکرد داشته، ولی به نظر میاد یقه خود دستگاه سلطنت رو هم دیر یا زود بدجوری خواهد گرفت. دستگاه اطلاعاتی مثل همین که از توابین استفادهش رو میکرد و بعد به موقعش اونها رو هم اعدام میکرد، در مورد شما هم همینه. استفادهتون رو که کردند، بعد اسناد علیه شما یکی یکی در میاد. جمهوری اسلامی به نزدیکترین کسان خودش رحم نکرده. تجربه منتظری، بنی صدر و دیگران باید درس عبرت بزرگی براتون باشه. حاجتی ها، امیرحسین اعتمادی ها، اعتماد نکنید. در چنین وضعیتی روز جمعه این هفته میرحسین موسوی هم بیانیه صادر کرده و ضمن ابراز تأسف و تسلیت به خاطر کشته شدن فرماندهان سپاه تحت عنوان فرزندان نظامی میهن در مقابل جنگ و حمله اسرائیل به ایران موضع‌گیری کرده. عنوان کرده که نظام نماینده تمام ایرانیان نیست، بایستی رفراندوم تشکیل بشه و مجلس مؤسسان و الی آخر. به نظر میاد که این بیانیه در خدمت سازماندهی و رهبری کردن جریان متشتت و پراکنده اصلاح طلبی هستش که بتونن در ماهای آتی و در تحولات آتی رول جدیتری بازی بکنن و در سیاست و قدرتگیری آینده شراکت داشته باشن. در این حال به نظر میاد جمهوری اسلامی نیز ترجیح میده که رهبری و هدایت اعتراضات مردم از داخل و توسط نیرویی باشه که قابل کنترل باشه و چه کسی بهتر از جریان اصلاح طلبی در داخل. از این جنبه هستش که به نظر میاد باید این تحرکات رو زیر نظر گرفت. شاید برای اظهار نظر قطعی زود باشه، میبایستی که به این موضوعات و به این فعالیت ها نگاه و نظاره‌گری دقیق داشته باشیم. دلم خواست با بررسی اخبار هفته‌ای که گذشت شما رو به یه سفر فکر ببرم. بریم با هم فکر بکنیم که ربط این اتفاقات با هم چیست. بگردیم دنبال این چراها، با همدیگه بهش فکر بکنیم و هممون در یه جدال جدی برای ساختن آینده بهتر شریک بشیم. این سفر فکر رو با شما تقسیم کردم. ازتون ممنونم که تا این لحظه با من بودین. اگر کانال رو سابسکرایب نکردید لطفاً دکمه سابسکرایب رو فشار بدین و عضو کانال بشین. این برنامه رو اگر دوست داشتید برای دوستان و آشنایانتون بفرستین و در گروه‌های دوستیتون تکثیرش بکنین. ممنونم از همکاریتون تا کنون. کانال تلگرام هم ایجاد شده برای اینکه دوستان ایران بتونن با توجه به محدودیت اینترنت از فایل صوتی این برنامه استفاده بکنن. مرسی که با من بودید و مهمتر از همه مراقب خودتون باشید و ولتاژ رو دوست داشته باشید.